Este koi kotel. ماشاءالله چقدر گلی لاله بور شده. اینا است گلی لاله. اینا مو گلی لاله موگی. اینا پیشم زیاده. اینا تمام گلی لاله یا. پیش زیاده لاله کا. اینا ماشاءالله زیاد بور شده. گلی لاله پیشم است. پیشم زیاده گلی لاله. بوری پیش بوری تمام گلی لاله یا. تمام گلی لاله است. عدنان میدی؟ کجا چکرم دین؟ منده شدن؟ گلای لاله. یعنی نه معلوم نیه گلی چیه. اینا هم خوب گله. پرنده هم است. ماشاءالله خوب خانده رایی هستن پرنده. اینی جایم تاک جور کده. 3-4 سنگه یک بلی یک دیگه کی میله. ایر موگه تاک. اینه می راه مو. مطلب از است که راه اینم زنجی رفته. اینه راه. این راه. اینم زنجی راه رفته. اینه تقریبا 30-40 قدم بعد باز اینا تاک میلن. تاکی یگو کس راه را گم نکنه. این جاگه هم ماشاءالله خوب گلی لاله بور شده. از قد ازی بوتیا. این قدرت خدا. اونیشی سرخ گلی لاله یا. این دیگایشی زرد گلی لاله یا. این ای بوتم گل کده. این معلوم نیه کدام بوته است. بوتم دوایی است. معلوم نیه دوایی کدام مرض است. این از اینج دیگه گلم بور شده. اینش دیگه گله. اینی دیگه گل است. یعنی از بوته بس اینی دیگه گل است. توخکن این از بوته یعنی از بوته است. اینی گلای بوته است. و اینیش که است معلوم نیه از قد از اینا. یگوی دیگه بوته هم است. یعنی گل شیه توخ. ماشاءالله چی خوشنمای گل است. اینا دیگه بوته یا. اینا او انزی است. این انزی است. از بوته نیه. این میگو بوته است مگه معلوم نیه این کدام بوته است. ماشاءالله خوب بینجانی رنگ است. خوب خوشنمای گل است.
عالم دی. Ena kotal ki asta thaja, onu kotala. Mo bale duyumna kuam de. Kotal onu awalnaya. این پالوشی همسایه‌شی یک گل سفید بر شده. این گل سفید یه همسایه از گل لاله. این گل لاله، گل لاله یعنی همسایه‌ش گل سفید. یار دو همسایه پالو د پالو. این دی جایم بچه خوب جای جور کرده برای شیشتو. این خوب جای جور کرده برای شیشتو، برای کمپینگ خواری کردن، مهنت کردن. ای جای جور کردن